پنجم آگوست سال 2022 تخمینا ساعت 15:40 دقیقه جوان 22 ساله ساکن شهر دوشنبه هنگام در محله فردوسی قرار داشتنش با مرد 49 ساله ساکن نویه ورزاب از روی خصومت مناقشه کرده با کارت 16 مرتبه به عضوهای حیاتا مهم و دیگر عضوهای بدنش زده است. در نتیجه جبر دیده جراحات گوناگون جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد. ششم آگوست سال 2022 تخمینا ساعت 20:50 دقیقه راننده افت-ماشین تمغه دیو بایروف جهانگیر رفشانوویچ سال تولدش 1991 ساکن شهر کونی بودم هنگام حرکت در روی نقلیاتگرد کونی بودم دیموی در حدود شهر مذکور از عهده اداره واسطه نقلیات نبر آمده به افت-ماشین تمغه زیلتات اداره عبداللهف عبدالملک سال تولدش 1997 ساکن امین شهر برخورده است. در نتیجه راننده بایروف جراحات وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. از روی این حادثه تحقیقات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخله در نوحه اسماعیل سامانی با عریضه جوانزن 19 ساله ساکن نوحه رودکی صاحب کار مراجعت نموده است که 7 آگوست سال 2022 جوان 23 ساله ساکن نوحه ورزاب به مغازه‌اش واقع در مرکز شهر دوشنبه در آمده خود را خریدار تلفن موبیلی معرفی کرده با راه پنهانی 2 عدد تلفن موبیلی تمغه آیفون 13 پرو مکس را دزدیده از جای حادثه غیب زده است. ضرر رسانیده شده 27600 سومانی را تشکیل می‌دهد. از روی این حادثه تفتیشات ادامه دارد.